سلام دوستان، روزتون بخیر. من فرنک هستم و اینجا کانال فراندوخته. اگه جزو خانواده فراندوخت هستین که خیلی هم عالی. اگر جزو خانواده ما نیستین کافیه که روی اون آیکونی که مشکیه و نوشته سابسکرایب بزنید و جزو خانواده ما بشین که وقتی من فیلمی روی کانال بارگذاری کردم شما بتونید خیلی سریع بهش دسترسی پیدا کنید و ببینید. میتونید اون علامت زنگوله رو هم بزنید که سریع روی گوشیتون یه اعلام بیاد که بچه‌ها فیلم جدید بارگذاری شده و خیلی راحت سریع بتونید برید ببینید. امروز بچه‌ها ما می‌خوایم با پلیسه آماده کار کنیم. با پارچه‌های پلیسه آماده‌ای که توی بازار هست می‌خوایم شلوار بدوزیم. این پارچه‌های پلیسه باهاشون دامن میدوزن، شلوار میدوزن و گاهی اوقات هم شومیزای خیلی قشنگی باهاشون میشه دوخت. اما کار امروز ما دوخت شلواره. یعنی اگر این پارچه باشه و این عرضش باشه، پلیسه در طول پارچه است. عرض پارچه به این حالت پلیسه ها کنار هم دیگه در طول قرار گرفته و عرض میفته به قد مثلا حالا دامن ما یا شلوار ما. و عادتی که پارچه فروش ها در مورد فروش پارچه پلیسه دارن اینه که پارچه پلیسه رو بچه ها میکشن. یعنی الان من برم وقتی میخوام بخرم این پارچه رو میگیره تا جایی که میتونه میکشه و بعد متر میکنه، در صورتی که خب من اون کشیده رو استفاده نمی کنم. من پارچه پلیسه رو به همین حالت پلیسه میذارم و الگو میذارم روش رو و میبرم و میدوزم، چون زیباییش به همون حالت پلیسه شه دیگه. اگه قرار باشه کشیده بشه با پارچه صاف فرقی نمیکنه. پس حالا میزان پارچه‌ای که یک شلوار پلیسه لازم داره بر اساس اینکه اون پارچه فروش شما چقدر پارچه رو کشیده باشه متفاوته. چرا؟ چون گاهی اوقات مثلا یه پارچه فروش خیلی نمیکشه، مثلا 1 متری که به شما میفروشه وقتی که ولش میکنه و پلیسه جمع میشه 70 سانت. اما یه پارچه فروشی بیشتر میکشه، اون 1 متر وقتی جمع میشه مثلا میشه نیم متر، یعنی 2 برابر کشیده شده. پس در نتیجه ما میزان پارچه رو الان به شما بر اساس قسمت کشیده نشده در نظر میگیریم و بهتون میگیم. یعنی چی؟ یعنی وقتی که اونجا پارچه فروش شما پارچه پلیسه رو جلوتون گذاشت، شما میگی این پارچه پلیسه رو برای من از این قسمتش که نکشیدید الان روی میزه متر کنید. هر چقدر که شد شما اونو متر بزنید، حالا بکشید، هر کاری میخواید بکنید باز کنید و متر کنید، چون من با این قسمت کار دارم. الان نگاه کنیم پارچه پلیسه من وقتی رفتم تو پارچه فروشی و خواستم بخرم، به اون آقایی که پارچه فروش بود گفتم ببین این قسمت پارچه پلیسه که الان شما روی میز میذارید و نمیکشید رو اول برای من متر کن، هر چقدر که شد حالا شما میخوای اون بکشی و متر کنی اون دیگه برمیگرده به کار خودتون دیگه. من بدونم چقدر پارچه خریدم. وقتی که پارچه شما پلیسه است و هنوز کشیده نشده، باز نشده، شما باید دور باسنتون رو هر چقدر که هست 20 سانت بهش اضافه بکنید و پارچه بخرید. یعنی چی؟ یعنی من دور باسنم 100 بوده، 120 در نظر گرفتم و اومدم از این پارچه پلیسه‌ای که کشیده نشده روی میز قرار گرفته گفتم 120 سانت از این میخوام و بعد اون آقا اومد اونو کشید، حالا متر کرد و گفت این میشه 2 متر و نیم و پولش رو حالا دادم و اومدم. پس این خیلی مهمه بچه ها. من الان نمیتونم بیام به شما بگم 2 متر بخر، 2 متر و نیم بخر، 2 متر و 10 بخر، 2 متر و 20 بخر، اما دارم بهتون میگم قسمت پلیسه ای که باز نشده و پارچه پلیسه ای که باز نشده باید 20 سانت از دور باسن شما بیشتر باشه. این دیگه راحت ترین کاره. پس با این روش میتونید میزان پارچه رو خودتون و اون آقای پارچه فروش حالا متوجهش کنید که چقدر میخواد. ببینید مثلا الان این پارچه من انقدر بچه ها، حالا این یه تیکه بوده اونجا من دیگه آخرش بوده نداشت، انقدر ببینید بچه ها انقدر گرفتن کشیدن، میبینید این سمت کار رو در اثر متر کردن انقدر کشیده شده، این سمت کار اصلا خودش رو ول کرده، میبینید اصلا لول وای میسته، یعنی پلیسه ها خودشون رو ول کردن و باز شدن. حالا من اگه بخوام الگو بذارم روی این کار و ببرم، میتونم این قسمت بالا رو که ول شده رو بذارم کنار، یا این که نه یه ابتکاری به خرج بدم این قسمت کار که ول شده رو بدم به پایین شلوارم. هر دوش امکان پذیره. برای اینکه شلوار ببرید بچه ها یه الگوی بیس اولیه شلوار میخواین. اصلا میزان
گشادی پاچش و اینا مهم نیست، ما فقط به قسمت بالا و فاقش کار داریم. پس یه الگوی بیس اولیه، حالا میتونه الگوی آماده باشه، الگویی که خودتون میکشین، فرقی نمیکنه، یه الگوی بیس اولیه میخوام. پس یه الگوی بیس اولیه و پارچه پلیسه‌ای که 20 سانت از دور باسن شما بیشتره تهیه میکنید و حالا شروع میکنیم به برش الگو و پارچمون تا ببینیم که ادامه دوخت و کارش چجوری خواهد بود. خب بچه‌ها، برای اینکه الگوتون رو بذارید روی پارچه، ببینیم من الان یه الگوی بیس شلوار داشتم، ببینیم با گشادی پاچه هاش اصلا کار ندارم، چون من با این قسمت شلوار، قسمت کمرش کار دارم، قسمت بالاش کار دارم. خب اینم یه ذره میکشم پایین‌تر که شما بهتر ببینید. اولین کاری که باید بکنید اینه که حالا مال من بچه‌ها این قسمت باز شده، گشاد شده، در حالت عادی پلیسه شما کاملا خوابیده روی همدیگه و اینجا هم به اندازه پهنای این قسمته و شما مجبورین برای اینکه هم راستای شلوارتون رو بتونید تنظیم بکنید، هم اینکه قد شلوارتون رو، چون میندازید بچه‌ها به ترکی قد شلوار و قسمت پایینش رو، چون بعد از اینکه ببرید دیگه نمیتونید پایین این قسمت پلیسه رو دوخت بزنید. پس من شلوارم و قدش رو حتما قبلش تنظیم میکنم و میام لب به لب این قسمت ترکی میذارم. خب به این حالت هم به این شکل راستای شلوارم رو درست گذاشتم، به خاطر اینکه ترکی در عمود میشه بر راستای شلوار. همین که دیگه بعدش بچه‌ها نمیتونید دوخت بزنید، پس باید میزون قد شلوارتون با لبه ترکی باشه. حالا مال من اینجوری گشاد شده و باز شده و من میخوام از این خرابی پارچه استفاده کنم، در اصل خلاقیت به خرج بدم، ببینم شلوارش چجوری میشه. میایم تو قسمت بالای کار. ببینین تو قسمت بالای کار من 2 تا الگوی پشت و جلو رو اومدم کنار همدیگه گذاشتم. خب از خط پهلو 2 تا الگو رو آوردم کنار همدیگه گذاشتم. حالا هر چقدر که به اینجا به من اجازه بده، من خب چون میخوام بالای شلوارم زیپ بدم، نمیخوام خیلی تو کمرم گشاد بشه. اگر شما میخواین بالای شلوارتون رو کش بدید و میخواید پارچه‌تون گشادتر باشه، میتونید میزان بیشتری پارچه بگیرید. حالا فرض کنید پارچه من بیشتره و من میتونم الگوم رو ببرم اونورتر. ببینید حد فاصله بین الگوی پشت و جلوم رو بیشتر میکنم. خب همین باعث میشه که بالای شلوار من بتونه کش بخوره و گشادی شلوارتون بیشتر بشه. هرچی فاصله الگوی پشت و جلو بیشتر میشه، گشادی شلوارتون بیشتر میشه. این رو بگم که ما دیگه درز پهلویی نداریم، نمیخوایم درز پهلویی بدیم، اما من نمیخوام کش بدم، من میخوام بالای شلوارم زیپ بخوره. پس در نتیجه هر چقدر که پایین شلوارم صاف شد، پایین 2 تا الگوم صاف شد، کنار هم دیگه میذارم. بیشتر از این هم نمیخوام گشاد باشه شلوارم تو قسمت باسن. اما تو قسمت کمر کار، ببینید یه مقدار اینجا فاصله داره. بذارید یه ذره دیگه پارچه رو بکشم پایین‌تر بهتر ببینید. یه مقدار اینجای کار الان از هم فاصله داره. 2 تا هم من ساسون تو الگوم دارم که نسبت به الگوی کمر من بزرگتره. این میزان اضافه ها رو من به صورت خورد میدم توی کمر شلوارم و جبرانش میکنم. نمیام کمش کنم، مثلا الگوم رو از این ساسون ها رو رد بکنم که بتونم الگوم رو مثلا کوچیکترش بکنم و این ساسون ها رو نداشته باشم. چون ساسون ها رو شما نمیتونید توی پارچه پلیسه ببندین، بهترین کار اینه که این حد فاصله ساسون ها و این حد فاصله 2 تا الگو رو به صورت یه خورده ریز تو کمر شلوار میدی. اون خورده ریز هم باعث میشه که پلیسه هاتون قشنگتر بشه و قشنگتر به نظر بیاد، هم که دیگه از دست این پنسایی که توی کمر الگوی شلوارتون هست راحت میشین. پس تنها کاری که من باید بکنم اینه که پایین شلوار رو میزون بکنم، پایین 2 تا قسمت رو میزون بکنم. این قسمت رو هم ببینید اصلاح میکنم، چون معمولا فاق جلو از فاق جلو پشت کوتاه‌تره. این قسمت کار ممکنه یه پله ایجاد بشه، اون رو هم خودم اصلاحش میکنم. فاق رو میبرم دیگه. از این قسمت بچه‌ها نمیام کم بکنم از پاچه شلوارم، در راستای همین پلیسه صاف میبرم میام پایین. قسمت فاق پشت رو هم همونطور. پس فقط تنها جایی که بذارید با صابون بکشم که بهتر ببینید، تنها جایی که خالی میکنم قسمت فاق شلوارم. ببینید به این حالت از اینجا صاف میام پایین و بعد به این حالت میبرم. خب از اینجا هم ببینید بچه ها، اینجا چون یه حالت پلکانی ایجاد شده، این رو اصلاحش میکنم به این حالت. هیچ مشکلی پیش نمیاد برای شلوارتون، مخصوصا چون
قراره که خورد بخوره و جمع بشه. اینجا هم همینطور. بقیه کار رو در راستای همین پیلی برش میزنم تا پایین، جمعش نمیکنم، چون اصلا ما میخوایم که شلوار پیلیس همون تا جایی که ممکنه گشاد باشه. بعد از اینکه این دوتا رو برش زدم، اولین کاری که میکنم میام زیپ میدوزم. زیپ رو کجا میدوزم؟ توی فاق پشتم میدوزم. میذارم که فاق جلوم کاملا صاف و قشنگ باشه. زیپ رو میام تو فاق پشتم یه زیپ مخفی میدوزم. از این قسمت بالای کارم کمر در میارم. حالا من اول کار خودم رو برش بزنم و بعد بریم سراغ زیپ و کمر کار. یه نکته هم قبل از اینکه بریم بهتون بدم، اگر که شما قراره که به کمر شلوارتون کش بدوزیم، مثل من نمیخواین زیپ بدوزیم، همینجا بچه‌ها اضافه رو برای کش بذارید. دیگه لازم نیست یه بار برش بزنید دوباره کمر اضافه کنید. مثلا به اندازه 8 سانت بالای کارتون، این قسمت کمر شلوارتون بالاتر میبرید کار رو و همون رو برمیگردونید و دوخت میزنید و از داخلش کش رو رد میکنید. یه سر دیگه لازم نیست اینجا رو برش بزنید و یه کمر اضافه برای کش رد بکنید. همون که کمر رو در راستای همین شلوار برش بزنید و کش رو رد کنید. حالا من اول شلوارم رو برش میزنم، دوتاشو با هم دیگه، بعد میریم سراغ زیپ و کمر. خب بچه ببینید، من فقط فاق رو میبرم. یه مقدارم ببینید، چون فاق من یه مقدار باعث بشه پلیسه هم کج بشه، باز یه مقدار میام این ورتر که پلیسه های صافتری داشته باشم. ببینید به این حالت اون میره توی خورد کارم، هیچ اشکالی نداره. به اندازه 2 سانت هم بیاید این ورتر مشکلی براتون پیش نمیاد. فقط اون قسمت پلیسه های صافتری دارم که من بتونم وقتی میخوام زیپو بدوزم اینجا پلیسه های صافتری داشته باشم. این مقدار خورد میخوره. از اینجا هم که کار رو چون رو دلاه تا پایین بازش میکنم به این حالت. بچه شلوار پلیسه کلوش هم یه نوعی دیگه ای از شلوارهای پلیسه است که آموزشش رو توی کانال براتون گذاشتم، میتونید بعدا برید ببینید. اون دیگه باید پارچه بدیم براتون پلیسه انجام بدن. خب من الان شلوارم رو بریدم، 2 تا قسمتش رو هم بریدم. خب بچه قبل از اینکه کمر رو ببری، حالا من الان بعد برم رو میزوتو بهتون نشون بدم. همینجور که صافه و پلیسه ها باز نشده، پارچم رو قشنگ میذارم روی میزوتو و کاملا سعی میکنم پلیسه ها رو به هم نزدیک کنم تو حالت عادی خودشون بمونن و بعد میام حالا لایم، و حالا من لایم سفید، شما مشکی هم میتونید به رنگ کارتون بدین، ولی چون من خواستم شما ببینیم سفید دادم. لایم رو میذارم و اتو رو آروم میذارم و برمیدارم، نمیگیرم بکشم که پارچم باز بشه پلیسه ها. میذارم اتو رو ثبت میکنم، چند لحظه برمیدارم تا کاملا این پلیسه ها کنار هم دیگه جفت بشن و این لایی باعث بشه که اصلا باز نشن. قبل از اینکه بخوام کمر رو ببرم، اول لایی میزنم بعدن کمر رو میبرم. خب بچه ببینید الان اینجا که لایی نداره، میبینید پلیسه ها هنوز باز میشن، ولی اینجا دیگه میبینید باز نمیشن، چون این سمت من لایی دادم. من اینو میخوام که دیگه پلیسه ها باز نشن. خب حالا الگوی کمرم رو شما میتونید کمر رو صاف ببرید، یعنی بیان یه تقریبا اگه کمر 3 در نظر بگیرید 8 سانت، اگه کمر 4 در نظر بگیرید 10 سانت. 10 سانت مستطیل به اندازه کمرتون به علاوه 4 سانت بیشتر ببرید و به عنوان کمر استفاده کنید. ولی من معمولا کمرهای دامن شلوارم رو به حالت هلالی برمیدارم که بالاش هم درز میخوره، که الان براتون فیلمش رو هم میذارم که توضیح میدم چرا این کار رو انجام میدم. خب بس من 2 تا کمر از این صورت هلالی در میارم برای کمر شلوارم. کنید این کمری شخصه، وسط الگوش رو پیدا میکنم، مثلا اینجا میشه. خب از اینجا به فاصله 10 سانت 10 سانت میرم جلو، یعنی اینجا یه 10 سانت، اینجا هم یه 10 سانت، 10 سانت و 10 سانت. ببینید بیشتر از 10 سانت نمیرم، یعنی توی کمره یه شخص 5 تا با فاصله 10 سانت علامت میزنم. از اینجا به اندازه بچه ها نیم تا نیم سانت میام به صورت، ببینید پنس توی این کمر میبندم. بیشتر از نیم نمیبندم و با فاصله 10 میبندم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یه شیب ملایم میخوام.
بچه ها این فاصله ها 10 سانتی متره و این پنس ها هر کدومش هم نیم سانته. 5 تا نیم سانت من پنس ایجاد کردم. این پنس ها رو میبندم. وقتی این پنس ها رو ببندین ببینین یه همچین الگویی به شما میدن. نگاه کنین، این حالا الگوی کمر بزرگه. ببینین یه انحنای خیلی ظریف، خیلی هم شیب نداره. اگر خوب ببینین نگاه کنین یه انحنای خیلی ظریف. اینو میذارم رو دلای باز و بالای کمرم هم درز میخوره. هیچ اشکالی نداره بالای کمرتون درز بخوره، ولی این کمری قشنگ روی بدنتون بخوابه، توی پهلوها اینجوری صاف وای نسته، خیلی قشنگ‌تره تا بالای کمرتون درز نخوره. بعد بخوایم با کشکاری الان روی تن شخص فیکسش میکنیم، ولی یک بار که میشوره لباسش رو دوباره کمر همون مستطیل اولیه میشه. این خیلی خوشگل‌تر روی بدن وای میسته. یعنی این پنسه همه رو اومدم چسب زدم و این رو میندازم روی پارچه دلای باز، 2 تا ازش در میارم، بالاشو میدونم. حالا این کمری رو وصل میکنم. ببینید این کمر به نظرتون قشنگتر میتونه روی بدن وایسه یا این کمری که صاف بریده شده؟ خب بچه من کمرم رو بریدم. ببینید کمر من قشنگ انحنایی داره که بخوابه روی بدنم. اولین کاری که میکنم میام قسمت بالای 2 تا کمرم، دیگه 2 تا برش داره، قسمت بالاش رو میدوزم و بعد میرم سراغ کارهای دیگه کمر. خب بچه ببینید من الان کمرم رو دوختم. این کمر منه، دوخته نیششم زدم و آماده است. ببینید برای وصل کردن قشنگ انحنایی که میخوام رو داره. پایینش هم چیز زدم، سردوست زدم. حالا یه نکته اینجا بهتون بگم، اگر شما کمرتون رو مثل من نخواستین منحنی ببرین، خواستین مستطیل بردارین ببرین، مثل این مثلا یه مستطیله، میخواین کمرتون رو از این ببرین و تا بکنین اینجا ببرین، از قسمت وسط کار یه دونه دوخت میرید، همین یه دوخت ساده. این دوخت ساده باعث میشه که این پلیسه ها رو بچه ها نگه داره. اگر به مرور زمان لایی شما جدا شد از همدیگه، این پلیسه ها اینجوری از هم باز نشه و کمر شما گشاد بشه. پس درست از وسط پلیستون یه دونه دوخت میرید تا وسط کمرتون، یه دوخت در راستای کمرتون میرید، دوختی که قراره درست بیفته بالای کار کمرتون، اینجا قراره بیفته و دیدم نمیشه، اما کمک میکنه اگر به مرور زمان این لایی شما کنده شد، این پلیسه ها تو قسمت کمر از هم باز نشن و کمرتون شل نشه. خب بچه ها من قراره تو فاق پشتم زیپ بدوزم، درسته؟ میام یک دونه نهایت 2 تا از پلیسه ها رو اتو میزنم و یه تیکه نوار لقی گیر جایی که قراره زیپ رو بدوزم وصل میچسبونم، برای اینکه پلیسه ها خودشون اذیت میکنن اگه بخواین کنارش روشون بخواین زیپ بچسبونین. اون 1-2 تا پلیسه اول وقتی که زیپ هم دوخته بشه دیگه ببینید اصلا دیده نمیشه تو دوخته توی خط فاق پشت. پس 1-2 تا از پلیسه اولم رو باز کردم. نوار لقی گیرم نداشتین مشکلی نیست، یه نوار از لاییتون به عرض مثلا 2 سانت نهایت 3 سانت به طول زیپی که میخواین بدوزین ببرید و به فاق شلوارتون تو قسمت پشت بچسبونید. حالا شما هم میتونید یه زیپ مخفی 20 سانتی بردارید به کار بدوزید و تیکه بالای کمر رو قزم بدید، یا نه میتونید اول کمر رو بدوزید و بعد زیپتون رو بلندتر بگیرید تا قسمت کمر هم بیاد که اون کار قشنگتریه، یعنی تا قسمت کمرتون زیپ یکسره بیاد بالا. خب بچه ها ببینیم بالای کار رو گفتم باید خورد بدیم. خب الان نگاه کنیم، من میخوام بالای کار رو یه دوخت برم و بعد خورد بدم. وقتی که میخواید دوخت برید حواستون باشه جهت پلیسه ها برعکس جهت کارپیشبرتون نباشه، یعنی کارپیشبر اینجوری بیاد بخوابه رو پلیسه ها، یعنی برعکس نباشه هی پلیسه ها رو بلند کنه. این یک، یعنی من الان از جهتی دارم میدوزم که وقتی کارپیشبرم جلو میاد اینجوری رو پلیسه ها میخوابه میاد جلو. این یکی. دوم این که وقتی که دارم میدوزم ببینید با دستم هم خودم پلیسه ها رو هل میدم بره جلو. نگاه کنید قشنگ جمع بشه بره جلو، بره زیر کارپیشبر. نمیذارم فاصله بیفته بین پلیسه ها، چون دیگه قرار نیست که بیشتر از اون چی که جا گذاشتم من بخوام خورد بدم دیگه. من قراره به اندازه‌ای که مثلا اندازه 7-8 سانته خورد بدم و جمع کنم. اگر اینو حواسم نباشه این پلیسه باز میشه و من مجبورم بیشتر از خورد چین بدم. ببینید همینجوری پلیسه ها رو با دستم منظم میکنم و میدمش زیر کارپیشبر. میبینی نمیذارم که فاصله بیفته بین پلیسه ها، همینجوری تا آخر کار میدوزم
میبینین؟ سعی میکنم پلیسه ها کاملا رو هم دیگه بخوابه و اینجوری فاصله نیفته که بیشتر از اونچه که لازمه خورد بخواد بخوره. خب بچه همونطور که میبینین، حالا چون مشکیه نمیدونم متوجه میشین تو تصویر یا نه، یه خورده ریزی تو کمر کار گرفت، اون به اندازه 10 تا 15 سانت اضافه بود که من اونو خورد دادم. خب ببینین خوردام من بچه بیشتر میبرم سمت پشت کار تا جلوی کار، چون جلوی کار که خورد بدین یه جوری انگار که شکمتون رو برجسته تر میکنه. ببریم به سمت پشت. خب حالا کمرم و زیپ رو میخوام بچه ها یک سره بدوزم، یعنی ببینی از اینجا که فاق پشتمه بدوزم، زیپ رو بیام تا این قسمت وسط کمرم یک سره. پس در نتیجه مجبورم اول کمرم رو بدوزم. یعنی چی؟ یعنی اینجا روی کمرمه، اینجا هم روی شلوارمه، میذارم رو به رو و اینجا رو دوخت میزنم. اینجا پشت کمرمه، زیپم رو میارم اینجا میذارم، زیپ مخفیم رو میدوزم و بعد پشت کمرم رو حالا برمیگردونم، سرش رو یا نوار اریب میدوزم به خاطر اینکه کمر من منحنیه نمیشه برگردونم بذارم داخل، یا اینکه همینجوری به صورت سردوست شده میذارم بمونه. پس الان چیکار میکنم؟ الان میام اول کمرم رو به این وصل میکنم و بعد میریم سراغ زیپ. خب بچه ببینیم من الان اومدم و زیپ رو وصل کردم و چون میخواستم تا خط کمرم، ببینید اینجا کمر منه، تا انتهای خط کمرم هم زیپ بیاد بالا و یک سر زیپ وصل بشه بیاد، از زیپ بلندتری استفاده کردم. زیپ هم 20 سانت نیست، 40 سانته. خب و خب یه مقدارش رو این پایین استفاده کردم، نگه داشتم این پایین به این حالت. بقیهش رو خب اضافه میاد دیگه، ببینید از این بالای کار اضافه میاد. وقتی که دوختین اینجا الان سجاف قسمت پشت کمر منه، اینجا کمر منه، تا وسط این خط یعنی تا خط بالای کمرم وقتی که دوختین کافیه که این زیپ رو به این حالت بخوابونید، به این شکل. ببینید به این حالت میخوابونم و بعد سجاف خط کمرم رو میارم روی زیپ به این حالت و زیپ رو این رو برمیگردونم روی زیپ. وقتی برگردوندینش روی زیپ، از کنار این خط زیپتون میتونید از این ور هم بدوزید که بهتر دید داشته باشید. از کنارش بچه ها دوخت میزنید، میایید بالا و بعد اضافه زیپ رو قطع میکنید. یه بار دیگه میگم ببینیم، زیپ رو میدوزم تا اینجا میام، این قسمت کمرمه، اینم قسمت پشت کمرمه، این رو میخوابونم به این حالت. خب به این حالت تا اینجا اومدم، دوخت رو میخوابونمش و بعد این رو برمیگردونم میارم روی زیپم. از بغل زیپم ببینید چون دوخته نیش هم زدم، ناخودآگاه کمرم بیشتر برمیگرده میاد پایین، این درست ترشه. از کنارش شروع میکنم دوخت زدن که این زیپ بره لای کمرم و قسمت سجاف کمرم به این حالت در بیاد بچه در نهایت کار. درست شد؟ خب فاقم هم دوختم بچه ها، ببینید قسمت فاق پایین فاق شلوارم رو تو قسمت پشت دوختم. خیلی اینجا وسواس نداشته باشین برای دوختن، فقط مواظب باشین که پلیسه ها باز نشه موقع دوخت، چون این قسمت کاملا میره قسمت داخل پاتون و هیچ دیدی نخواهد داشت. به این ترتیب بچه ها زیپتون رو هم میدوزید و کاملا دیگه شلوار ما تموم شده، چون پایین شلوار رو هم بچه ها انداختیم روی ترکی، چون نمیتونیم پایین شلوار رو پاک دوزی کنیم. اگر من بخوام پایین شلوارم رو پاک دوزی کنم، تمام این پلیسه ها رو کاملا به هم میریزم. امیدوارم از این پستمون هم لذت برده باشین. از این به بعد تصمیممون اینه که لباس ها رو به صورت کامل بچه ها براتون بذارم، یعنی دوختش رو از الگوسازی تا دوخت کاملش براتون بذارم، چون احساس میکنم اینجوری خیلی مفیدتر براتون خواهد بود. ما رو دنبال کنید و هر سوالی داشتین توی کامنت ها برام بذارید، خودم کامنت ها رو جواب میدم. اگر دوست داشتین لایکمون کنید و به دوستان دیگه‌تون هم کانال ما رو پیشنهاد کنید.